بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما در رابطه با قرآن و جهان صحبت میکنیم دوستان، و مسائل قرآنی همون مسائل است که هر قدر ما در اون مسائل عمیق براییم، به همون اندازه مسائل جدید و نو را به دست می آوریم. به خاطر ازی که قرآن عظیمشان دارای معجزات فراوانی هست. یکی از معجزات قرآن معجزات لفظ و معنایش است. از جمله اعجاز قرآن اعجاز لفظی و اعجاز معنوی هست. به این معنا الفاظ را که قرآن به کار برده است، کلمات را که قرآن کریم به کار برده است، جملات را که قرآن کریم به کار برده است و یا آیه ها و سوره ها، همش دارای اعجاز هست. به این معنا که هیچ کسی توان این را ندارد که همانند قرآن کتابی را بسازد و همین الفاظ زیبا و شیوا و الفاظ قرآنی را که اگر هر انسان گوش بدهد بدون شک بالایش تأثیر میگذارد. لذا دوستا، اگر شما تجربه کرده باشید وقتی که یک انسان قرآن را مشنود، ولو که غیر مسلمان هم باشد، به مجرد شنیدن قرآن، که شنیدن قرآن یکی از جمله الفاظ قرآن هست، یعنی شما الفاظ قرآن را مشنوین، این کلمات قرآن و این الفاظ قرآن زمانی که به گوش شما میرسد و نزدیک گوش شما زمزمه میشود، بدون شک اثر خود را به جا میگذارد. اثر لفظی و معنوی و اثر روانی خود را بالای انسان ها میگذارد، که این دال بر این است که قرآن کریم با لفظ و معنایش یک کتاب معجزه هست و لفظ و معنایش دارای اعجاز بزرگ و سترگی هست. دوم نقطه که به قرآن مربوط می شود، معنای قرآن هم دو اعجاز هست. در معنای قرآن هم اعجاز هست، یعنی الفاظی که قرآن کریم بیان نموده است دارای معنا می باشد و هیچگاه شما هیچ آیه را سراغ ندارین که بیهوده باشد، بیفایده باشد، دو کدام معنا و یا مطلب گنجانیده نشده باشد. ببینید در سوره بقره، زمانی که ما سوره بقره را تلاوت میکنیم، در سوره بقره خداوند متعال یک مثال بیان کرده است. که ما بر شما شماره آیه را بیان بکنم که دلالت به چی میکند. یعنی قرآن کریم هیچ چیزی آن بیهوده نیست. هیچ آیه قرآن کریم، هیچ کلمه قرآن کریم بیهوده نیست. در سوره بقره آیه 26 خداوند متعال می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، ان الله لا يستحي ان يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فاما الذين آمنوا فيعلمون انه الحق من ربهم واما الذين كفروا فيقولون ماذا اراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به الا الفاسقين. ببینید این آیه در آغاز قرآن است، یعنی در آغاز سوره بقره است، آیه 26. به چی معناست؟ ما گفتیم که قرآن کریم لفظ و معنایش اعجاز است. هر کلمه، هر جمله، هر موضوعی را که قرآن کریم بیان کرده است او بیهوده نیست. مثلا شما ببینید در این آیه خداوند متعال به یک موضوع مهم اشاره کرده است:
ان الله لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. یعنی خداوند حیایش نمیاد از اینکه یک نمونه، یک مثال از پشه را ذکر کند. بعوضه در زبان فارسی این رو ما پشه میگوییم که در نتیجه وقتی که این پشه ها انسان را میگزد، نیش میزند، انسان مبتلا به بیماری ملاریا می شود. و مو پشه هدف ماست. این پشه خیلی کوچک است. از نگاه جسمانی جسمش خیلی کوچک، خیلی باریک. بالهاش خیلی کوچک، خیلی باریک. ولی خداوند همین پشه را در قرآن کریم ذکر می کند. همانند یک نمونه، یک مثال. ان الله لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضه. یعنی خداوند حیا نمی کند از اینکه یک مثال پشه را ذکر کند. یعنی را با دید کم ما باید نگیریم، این را باید محاسبه کم نکنیم. چه حکمت است؟ وقتی که کفار همین قسم آیات ها را میشنویدن مسخره میکردن. کی را؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم را. چی را؟ قرآن کریم را. میگویند که ببینین این کلام، این را میگوید کلام خداوند است، مثال های بسیار بیفایده را ذکر میکند. کفار میگفتن، در حالی که خداوند میگوید نه خیر، این مثالی که خداوند ذکر کرده است در این هزاران و هزاران مطلب و مفهوم و معنا نهفته هست. این بیهوده نیست. این بیهوده نیست. ذکر واژه بعوضة. بعد از که خداوند متعال چی فرمود در همین یک آیت؟ فاما الذين آمنوا فيعلمون انه الحق من ربهم. کسایی که ایمان دارن، مؤمن هستن، اونها ایمان دارن، یقین دارن که این کتاب حق است. هر چی که در کتاب است چیست؟ حق است، ثابت است، راست است. و اما الذين كفروا، اما کافران چی میگویند؟ فیقولون ماذا اراد الله بهذا مثلا. این چی مثال است که خداوند چی اراده کرده است؟ این چی مثالی است؟ یعنی به شکل تمسخر میگفتن. به شکل تمسخر میگفتن که این چی مثال است که خداوند بیان میکنه. خداوند یک ذات عظیمی هست، یک ذات بزرگی هست، چرا مثال های خرد و کوچکی را ذکر میکند؟ اونها خرد و کوچک این فکر میکردن. عالمیم در همین آیه ما قبلا موضوع چی را شروع کردیم؟ موضوع اعجاز لفظی و اعجاز معنوی قرآن. وقتی که قرآن کریم میگوید که بعوضة، آل علم چی میگوید؟ آل تفسیر این آیه چی هست؟ محققین در این رابطه تحقیق کردن که چرا قرآن کریم اولین مخلوق از جمله حشراتی که در دنیا موجود است او چیش آغازش از بعوضه شده است. حیوانات خیلی زیاد داریم، ما پرنده ها داریم، ما حشرات داریم، ما حیوانات داریم، ولی چرا خداوند متعال تخصیص داد؟ چرا بعوضة؟ مثلا ما زنبور عسل داریم که نحل میگوین، نحل، مگس عسل. و یا مثلا مرچه داریم و مرچه هم یک حشره هست، یا عنکبوت هست و هم حشره هست، از جمله حشرات است. ولی خداوند در ضمن تمام این حشرات، در بین این تمام حشرات بعوضه را انتخاب کرد. چرا؟ آل علم چی میگوین؟ وقتی که مفسرین یا دانشمندان در این رابطه تحقیق کردن، اول تحقیقی است که خداوند متعال بعوضة ذکر کرد. بعوضه یعنی مؤنث است، مذکرش بعوض است. بعوضة. چرا که این بعوضه
داخلش تای تأنیث دارد، تای مربوطه. این تای مربوطه میگه در زبان عربی. این مؤنث است. این مؤنث است. چرا خداوند بعوضه را گفت؟ نگفت که ان الله لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضا فما فوقه. ایتو نگفت، بلکه گفت ان الله لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. بعوضة فما فوقها. دی چه حکمت است؟ اولین حکمتش دوستان که علما امروز میگوین همون پشه‌ای که انسانها را میگزد، اگر شما دیده باشین در وقت خواب، در وقت تاریکی، در مناطقی که در اونجا آبهای گندیده زیاد باشد، در اونجا همین پشه ها زیاد می شود. در مناطقی که گندیده باشد یا انبارهای زباله باشد، در اونجا پشه ها زیاد است. همین پشه زمانی که انسان در اونجا باشد یا هر زنده جان، همین پشه ها می آین و چی میکنه؟ این پشه انسان میگزه. این گزیدن پشه یعنی چی؟ یک نقطه از نقطه دیگه باز جنبه علمی دیگه بر شما بیان میکنم که همین پشه میگوید خون انسان میمکد. غذای پشه چیست؟ خون انسان زنده جان ها هست. میاد خونت میمکد و او را شکم خود سیر میکند و میرود. بعد از او همین پشه مؤنث هست، ماده هست که بعد از او چوچه میدهد، تخم میدهد. در نتیجه تخمش ده ها و صدها و هزارها چوچه به میان می آید. یک حکمتش است که همین خون که میمکد یکی اسیره همین پشه مؤنث میمکد، مذکر نیست. دوم حتی علما امروز تحقیق کردن درباره بعوضه همین پشه که خداوند در این به چه شکل آفریده هست. این پشه یک قسم خرطوم دارد. خرطوم، این خرطومش اگر شما شاید دیده باشن نمیتون، وقتی که یک پشه بالای دستان می نشیند، دو دقیق شوین یک خرطومی دراز دارد یا زبان بگویم که داخلش خالی هست. توسط از این خرطومش خون می مکد و این خون به شکمش داخل می شود. حال امی زبان چیکی است، پشکی است. حتی علما گفته سبحان الله بسیار عجیب حکمت های است. امی خرطوم کوچک چند چیز دارد. اولین 3 چیز دارد. در یک خرطوم پشه 3 چیز است. اولش همانند چاقوی یا تیغ تیزی هست که منطقه را سوراخ میکند. امی جسمت چی میکنه؟ سوراخ میکند. دومش یک آله دیگر است که او هم به شکل اره است که همین منطقه را چی میکند؟ حفر میکند. اولش سوراخ کرد، دومش او را اره میکند که حفر بکند تا همین خرطوم که خون میمکد او به چی برسد؟ به منطقه خون برسد. و قبل از این 2 حالت یک چیز دیگری است که میگوید پشه یک سوزنک دارد که از طریق از می سوزنک همین منطقه را عاجل تخدیر میکند که انسان به درد امو چی نفهمد وقتی که خون میمکد. مثلا شما دیده باشین همین سوزن دکترها و پزشکا در شفاخانه و بیمارستان وقتی که سوزن انسان میزنن درد دارد. این سوزن خیلی کوچک است ولی سوزن داخل میکند از طریق سوزن، یا در بدنت دارو داخل میشود یا از بدنت خون بیرون میکند. وقتی که در ورید سوزن داخل میکنن، امپول باز ورید شما خون بیرون میکند به خاطر آزمایش یا به خاطر لابراتوار. ببینید سبحان الله، همین خرطوم پشه چند چیز دارد. اولین کاری که میکند همین منطقه را که او بالاش مینشیند او را عاجل تخدیر میکند. یعنی یک قسم مواد تخدیری را در اونجا میزند که انسان
وقتی که همین خرطوم خود داخل میکند به درد نفهمد، به درد نفهمد. اینجا چیز اول که منطقه را تخدیر کرد، دوم سوراخ میکند، سوم اره میکند، چهارم خرطومی است که داخلش خالی هست. از طریق از این خرطوم خونی تا میمکد. یک نقطه دیگری اینجا قابل یادآوری است. خون انسان یا خون هر زنده جان غلیظ است، ولی این خرطوم کوچک پشه خیلی باریک است، خیلی باریک است، به چشم دیده نمی شود باریکی از او، ولی داخلش سوراخ است، چرا که خون از می خرطوم یا سوراخ به شکم یا به معده از می پشه می رود. ولی ما چی میگوین که وقتی که خرطوم داخل خون می شود، در اینجا یک نوع مواد افراز می کند، همی پشه مواد افراز می کند که همی خون نرم بسازد، این خون باریک بسازد. در همون غلظتی که هست در ورید ما، در رگهای ما، او خون هرگز در او خرطوم داخل شدن نمیتونه، چرا که غلیظ است. این خرطوم کوچک پشه چطور بلند میکند؟ خداوند متعال حکمت دی آفریده است که در وقت قبل از اینکه خون بمکد، در اونجا یک نوع مواد را میزند که این خون چی شود؟ نرم شود، باریک شود، و بعد از باریکی و نرم شدن دمی خرطوم پشه بسیار عاجل داخل شود. بعد از این خون داخل معده یا شکم پشه می شود و پشه شکم سیر پرواز می کند و می پرد. همین فرایند چند دقیقه را می گیرد، در بر می گیرد، چند ثانیه در بر می گیرد. شاید 1 ثانیه، 2 ثانیه، 3 ثانیه، 4 ثانیه، 5 ثانیه اضافه تر نباشد، یا 10 ثانیه و 1 دقیقه نمی رسد. دمی 10 ثانیه ببینین که خداوند متعال توسط عظیمی پشه چی کارهای بزرگی را انجام می دهد. خونی تا می مکد و این خون به شکم می رود. وقتی که شکمش سیر شد، این پشه می پرد. وقتی که پرید، شما در همون قسمت احساس درد می کنید. چرا احساس درد می کنید؟ به خاطر از اینکه همون مواد تخدیری را که پشه اونجا زده او صلاحیتش تمام شد، دیگه تو احساس درد میکنی، همون منطقه رو میزنی به دستت. وقتی اگر پشه بود پشه میمیرد، اگر نبود پرواز میکند، ولی از بدنت خون خارج کرده است. این همون بعوضه است که خداوند متعال در قرآن کریم ذکر کرده است به شکل ضرب المثل، مثلا ما بعوضة. این بعوضه است که خداوند متعال بیان کرده است. و حکمت دیگرش است که امروز در قاره افریقا هزاران انسان در نتیجه بیماری ملاریا از بین می رود. سبب این بیماری وجود همین پشه کوچکی است که ما او را ناچیز فکر میکنیم، ولی دو حکمت های است که انشاءالله این در آینده به تفصیل خدمت شما عزیزان بیان میکنم. با آخر برنامه رسیدیم، به امید از اینکه بهره برده باشین. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.